خب سلام رفقا، چه خبرها؟ بیایید بریم سراغ 7 از بهترین و پرنبرترین فیلم های اکشن رزمی نتفلیکس با دوبله فارسی که ارزش تماشای بالایی دارن و وقتتون رو نگیرم. بیایید شروع کنیم با فیلمی که قبلا هم معرفی شده ولی جا داشت اینجا دوباره بیارمش، یعنی فیلم شب برای ما میآید، محصول اندونزی و نتفلیکس در سال 2018. اگر فکر میکنید جان ویک خشن‌ترین فیلم دنیای سخت، در اشتباهی. داستان درباره یه قاتل حرفه‌ای که وسط یه قتل عام دلش میسوزه و یه دختر بچه رو نجات میده. همین کار باعث میشه کل مافیای آسیای شرقی با ساتور و چاقو بیفتن دنبالش. جنگ تن به تن تو این فیلم انقدر وحشیانه و طبیعیه که قشنگ بوی خون رو حس میکنید. نسخه دوبله داره، نمره 6.9 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن رزمی دل هراورم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم اسپکترال، محصول امریکا و نتفلیکس در سال 2016. یه ترکیب عجیب و شاهکار از ژانر جنگی و ارواحه. یه گروه کماندوی ویژه میرن مولداوی برای جنگ، اما اونجا با دشمنی روبرو میشن که با گلوله نمیمیره و با چشمم دیده نمیشه. این موجودات شبح مانند وقتی به سربازا میخورن اونا رو در جا منجمد میکنن. حالا این سربازا باید با کمک یه مهندس نابغه سلاح‌های لیزری بسازن تا بتونن ارواح رو شکار کنن. نسخه دوبله داره، نمره 6.3 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن رزمی علمی تخیلی جنگی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم محاصره جادوتویل، محصول ایرلند و نتفلیکس در سال 2016. این فیلم واقعیه و مو به تن آدم سیخ میکنه. سال 1961 یک گروه 150 نفره از سربازای ایرلندی که تا حالا جنگ ندیده بودن فرستاده میشن کنگو. اونجا توسط 3000 نفر مزدور تا دندون مسلح محاصره میشن. 150 نفر جلوی 3000 نفر، اونم بدون مهمات کافی. مقاومتی که اینا میکنن تو تاریخ جنگ بی سابقه میشه و تا سالها مخفی باقی میمونه. نسخه دوبله داره، نمره 7.2 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن جنگی تاریخی رزمی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم راننده، محصول امریکا و نتفلیکس در سال 2017. اگر عاشق تعقیب و گریز با ماشین هستید این فیلم خوراکتونه. یه راننده حرفه‌ای که کارش فراری دادن دزداه، وسط یه سرقت بانک یه تماس ناشناس میگیره. اگر پولا رو به رئیست بدی میمیری. حالا اون باید با یه صندوق پر از پول و دخترش که گروگان گرفته شده تو خیابونا گاز بده و بفهمه کی بهش خیانت کرده. هیجان خالص تو اتاق که ماشین. رفقا فیلمش بی‌نظیر، کاری ندارم. نسخه دوبله داره، نمره 6.4 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن جنایی رزمی هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم موسل، محصول امریکا و نتفلیکس در سال 2019. این فیلم رو سازندگان اونجرز ساختن ولی کاملا واقعیه. داستان گروه ویژه نینوا تو عراقه که همشون توسط داعش داغدار شدن. این گروه سرکش بدون اجازه فرماندهی عملیات انتحاری رو وسط شهر ویران شده موسل شروع میکنن تا آخرین پایگاه دشمن رو نابود کنن. جنگ شهری رو طوری رفقا این فیلم نشون میده که نفستون بند بیاد. نسخه دوبله داره، نمره 7.1 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن جنگی نیمچه رزمی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم مرز سگانه، محصول امریکا و نتفلیکس در سال 2019. داستانش از این قراره که 5 تا کهنه سرباز ارتش که یه اون برای کشور جنگیدن و هیچی تعجیبشون نیست دور هم جمع میشن تا حقشون رو بگیرن. نقشه چیه؟ دزدیدن 75 میلیون دلار از کارتل مواد مخدر وسط جنگل‌های برزیل. دزدی راحت انجام میشه، اما هم کردن این همه پول از وسط کوهستان و جنگل تبدیل به یک کابوس میشه که دوستیشون رو نابود میکنه. نسخه دوبله داره، نمره 6.4 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن ماجراجویی فوق‌العاده رزمی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم بالرینا، محصول کره جنوبی و نتفلیکس در سال 2023. یه نسخه زنانه و نئونی از جان ویک. یه محافظ شخصی سابق که خیلی حرفه‌ایه، میفهمه بهترین دوستش خودکشی کرده و یه یادداشت گذاشته که انتقام منو بگیر. اونم میفته دنبال یه باند قاچاقچی منحرف و دونه دونه‌شون رو با روش خلاقانه و خونین مجازات میکنه. صحنه‌های اکشن و رقص نور این فیلم چشمتون رو نوازش میده. نسخه دوبله داره، نمره 6.2 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای اکشن هیجان انگیز رزمی هم جا میگیره. خب بریم سراغ آپدیت سوم، این که این فیلم‌ها و سریال‌ها رو از کجا دانلود کنیم. اگر رایگان میخواید برای بحث سایت، برید سراغ سایت فیلم تو مدیا که کافیه سرچ کنید توی گوگل. آدرس‌های مختلف داره، به صورت رایگان میتونید دانلود کنید. 2 زبانه و بدون حذفیاته. اگر حاضرید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، همون سایت‌های قدیمی همچنان پاورجان، یعنی آوا مووی، دیبا مووی، دیجی مووی و زرفیلم که از نظر خودم نسبت به بقیه‌شون آوا مووی و
و ظرفین توی بحث سایت بهترن. دیبا مووی گستردگی بیشتری داره و به روزتره. نسخه دوبله رو همشون دارن و دو زبانن بدون حذفیات. برای بحث اپلیکیشن، اگر رایگان میخواید، اپلیکیشن های لیمو و الماس تیوی همچنان دارن به کار خودشون ادامه میدن که هر دوتاشون داخل کانال تلگرام که لینکش همین پایین براتون هست قرارش دادم و میتونید استفاده کنید. رایگانن دیگه، ولی خب زیاد جالبم نیستن. خب اگر حاضر باشید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، اپلیکیشن های سابق همچنان کار میکنن. یه اپلیکیشن ظرفیلم و آوا مووی و دو تا اپلیکیشن جدید هم آمده. یکیش اپلیکیشن بلبل جان ورژن دومه که باهاش کار کردم، خودم زیاد باهاش ارتباط نگرفتم ولی میتونید استفاده کنید. تمامشون اشتراکی ان اینا. حتی بلبل جان ورژن 2 هم باید اشتراکش رو پرداخت کنید که چون اوایل کارشه کمی هزینه کمتری داره. تو پلی استور در حال حاضر من پیدا نکردم، به خاطر همین زیاد نمیتونم با خیال راحت ازش استفاده کنم در حال حاضر. اپلیکیشن چهارم که با اشتراک پایینتری، اپلیکیشن مووی لیکس که داخل کانال تلگرام قرارش دادم. اونم اپلیکیشن خوبیه نسبت به این ستای قبلی که با اشتراک بودن. مووی لیکس به نظرم رابط کاربری بهتر و روونتری داره و انتخاب با خودتونه. اگر اپلیکیشن و یا سایت بهتر از اینایی رو سراغ دارید، لطفاً برای من و بقیه برو بچ کامنت کنید. خیلی مخلصیم.